بسم الله الرحمن الرحیم. رسیدیم به شیپ مودیفایر ویگل ترانسفورم. در واقع این شیپ مودیفایر میتونه کار ما رو راحت تر کنه. به جای اینکه شما بیاید تک تک به هر آبجکتتون ویگل بدید، میتونید اونا رو داخل یک لایه شیپ جمع کنید و به صورت دسته جمعی یه ویگل تصادفی به همشون اعمال کنید. خب ابتدا بریم مفهومش رو یاد بگیریم و بعد بیام سراغ این مثال هایی که اینجا وجود داره. ببینید من الان چند تا شیپ داخل یک لایه شیپ رسم کردم. حالا اگر شیپاتون داخل لایه های جدا هم بود، میتونید با این گزینه موشن تولز پرو همه رو بیاید داخل یک لایه جمع کنید. من میام اینجا شیپ مودیفایر ویگل ترانسفورم رو بهش اعمال میکنم. میبینید که هیچ اتفاقی نمیفته. چرا؟ چون که ویگل ترانسفورم ما داره دو بخشه. یه بخشش برای تنظیمات سرعت و اینا هست، یه بخشش هم ترانسفورم هستش. میگه که ویگل رو روی چی براتون اعمال کنم. عدد همگی صفره. روی انکر پوینت اعمال کنم، روی پوزیشن اسکیل یا روتیشن. مثلا من اگه پوزیشن اینجا حرکت بدم در جهت X، میبینید که اینها ویگل پیدا میکنن، یا در جهت Y ویگل پیدا میکنن. یا اگه مثلا کمی اسکیل اضافه کنم، ویگل اسکیل هم بهشون اضافه میشه. یا حتی روتیشن رو هم اضافه کنم، میبینید که روتیشن هم براشون اعمال میشه. پس این ترانسفورم خیلی مهمه. بخش بعدی که مربوط به سرعت اینا هست، خیلی شبیه اون ویگل پسی هست که توی جلسه قبل گفتیم، یعنی دقیقاً گزیناش همونا هستن. یه ویگل سکند داریم اینجا که سرعت این ویگل رو برامون تعیین میکنه. اگه من این رو ببرمش بالاتر، میبینید که سرعت ویگلامون بیشتر میشه. کالوریشن داریم که اینجا اصلا به درد نمیخوره، توی جلسه قبلم گفتم. تمپورال فیز و اسپشیال فیز هم برای دستی است، یعنی اگه بخواید مثلا تو ثانیه یک ویگلتون این شکلی باشه، میتونید کیفریم بزنید و ازش استفاده کنید. رندوم سید هم میتونید حالت رندوم این ویگل ها رو تغییر بدید. یعنی تنها گزینه مفید همین ویگل پر سکند هست و رندوم سید هست که اینجا میتونید ازش استفاده کنید. خب در استفاده از ویگل ترانسفورم یه سری نکات هست که من بهتون میگم. ببینید شما اومدید ویگل ترانسفورم رو اعمال کردید، الان میخواید یه شیپ دیگه هم به این شیپاتون اضافه کنید. آیا ویگل ترانسفورم روی اون شیپ هم اعمال میشه یا نه؟ بله اعمال میشه. من اگه بیام روی این لایه کلیک کنم و از شیپ های آماده بیام یه شیپ اینجا رسم کنم، میبینید که این ویگل ترانسفورم روی شیپ جدید من هم اعمال میشه. اما یه نکته ای داره، اگه شیپتون از شیپ های آماده افتر افکت باشه مشکلی براش پیش نمیاد. اما اگه بخواید با پن یه شیپ اضافه کنید، ببینید من الان ویگل ترانسفورم رو خاموشش کنم، اگه بخواید اینجا با پن اضافه کنید مشکل ساز میشه. من میام با پن مثلا یه شیپ حالا همین جوری اینجا میکشم، رنگش رو هم تغییر میدم. الان ببینید ویگل ترانسفورم رو که من روشن کنم، ببینید بعد داره ویگل میشه، یعنی انگار که انکر پوینتش جابجا شده. انکر پوینت همه اینها وسط مرکز قرار داره، این انکر پوینتش انگار جابجا شده. اگه شما بیاد روش کلیک کنید انکر پوینتش رو هم که الان مرکزش نیست اینجا هست قرار بدید مرکزش، بازم درست نمیشه. میبینید؟ پس اصلا با پن شیپ اضافه کردن اشتباهه. اگه خواستید مثلا شیپ خاص اضافه کنید به این لایتون، کافیه بیاد از همین شیپ های آماده مثلا استفاده کنید. من ویگل ترانسفورم رو خاموش کنم، مثلا یه شیپ اینجا بکشید و بعد بیاد این رو به بیزیر پس تبدیلش کنید، روی پسش کار کنید، این مشکلی نداره. مثلا اینجا نقطه اضافه کنید، چیزی که میخواستید مثلا با پن بکشید رو این شکلی اعمال کنید، موردی نداره، یعنی این درسته. الان میبینید که ویگلش درسته. خب این از این. بریم سراغ نکته بعدی. ببینید شما یه موقعی فایل ایلستریتور این شکلی دارید، میخواید که اینو به شیپ افتر افکت تبدیل کنید و یه ویگل کلی به همشون بدید. میاد اینجا این رو حالا مثلا به شیپ افتر افکت تبدیل میکنید، یا با موشن تولز پرو من شیفت رو میگیرم و این رو میزنم که به شیپ افتر افکت تبدیل بشه و آرتبورد هاش هم حذف بشه. به شیپ افتر افکت اینجا تبدیل شد. الان میبینید که کلی گروه اینجا وجود داره، یعنی حدود 99 تا گروه شد. و من میام اینجا ویگل ترانسفورم رو بهش اعمال میکنم، زیر همگی قرار میگیره که روی همگی این ویگله اعمال بشه. و میام یک کمی مثلا پوزیشن رو حرکت میدم، حالا اسکیل رو کم و زیاد میکنم و روتیشن رو بهشون میدم. خب
الان میبینید که بعضی از شیپ ها درسته. الان میبینید این کوچیکه این ضربه درا اینها درست دارن ویگل میشن، ولی بعضی از اشکال ریختن به هم دیگه. میبینید این مثلث کلا جدا شده، این مربعه کلا این استوانه جدا شده و این مشکلات براش به وجود اومده. برای چی این مشکلات به وجود اومده؟ برای این که این گروه هاشون در لایه‌های مجزا قرار گرفتن. ببینید مثلا این مثلثه رو نگاه کنید، این گروه 99 میبینید یه دونش داخل یک گروه قرار گرفته، بعدیش داخل یک گروه و بعدیش هم داخل یک گروه. خب این شکلی که باشه ویگل ترانسفورم روی هر کدوم از این اضلاع میاد به صورت جدا عمل میکنه. اگه بخواید این رو درستش کنید باید اولا همه رو داخل یک گروه بیارید. مثلا من میخوام همه رو داخل این گروه جمع کنم، میام پس این رو میگیرم، پس گروه های دیگر رو میگیرم و همه رو میندازم داخل یک گروه و اون دوتا گروه رو حذف میکنم. الان این مثلث من کاملا داخل یک گروه قرار گرفته، گروه 97 قرار گرفته. میبینید حذفش کنم کلا حذف میشه. این رو هم بیارم بالاتر. خب ولی بازم میبینید که ویگل ترانسفورم داره روی هر کدوم به صورت مجزا عمل میکنه. برای اینکه این درست بشه کافیه بیاد به این گروهه چی اضافه کنید؟ یه مرج پس اضافه کنید. اینجا من یه مرج پس به گروهش اضافه میکنم که این 3 تا پس رو برای من یکی کنه. الان میبینید که این مثلث درست شد، یعنی حالت ویگلش درست شد. پس نکتهش اینه که اگه دیدید ریخته به هم، اولا همه رو داخل یک گروه کنید اگه گروه های مجزا داشتن و دومش اینه که مرج پس رو بهش اضافه کنید که یه تیکه بشن. خب اینجا درست شدهش رو من قرار دادم و همه رو درست کردم. الان اینه که همگی به درستی دارن ویگل میشن، یعنی همه این شیپ های آبی درست شدن، این خط و خطوط درست شده. حالا بعضی اوقات این طرفا جواب نمیده، یعنی مرج پس رو اضافه میکنید رنگتون میرزه به هم دیگه یا مشکلات دیگه براتون ایجاد میشه. تنها راهش اینه که شما بیاید مثلا فکر کنید که این مثلثه این تکنیک رو هم روش اجرا کردید اما ویگلش درست نشده یا مرج پس اضافه کردید ریخته به هم دیگه. فقط کافیه که تنها راهش اینه که اینو بیارید زیر ویگل ترانسفورم که این ویگل ترانسفورم روش اعمال نشه و ویگل رو به صورت دستی روش اعمال کنید. مثلا چه شکلی؟ اینجا اولا بیاد داخل ویگل ترانسفورم ببینید ویگل رو به چه چیزایی داده. مثلا من 10 تا به پوزیشن اینجا دادم و 20 تا به روتیشن با ویگل پر سکند 2. بیاد همین رو اعمال کنید، برید داخل گروهش و داخل پوزیشن داخل ترانسفورمش بشید، داخل پوزیشنش آلت کلیک کنید و اینجا کد اکسپرشن ویگل رو بهش بدید. عدد اول میشه عدد اون فرکانسش که 2 بود و عدد دوم هم عدد اون دامنه حرکتیش هست که برای پوزیشن ما 10 داده بودیم. همین رو شما کپی اکسپرشن آنلی کنید، روی روتیشن کنترل وی کنید، عددش رو فقط کافیه بذارید 20 و تمام. این به صورت جدا همراه بقیه ویگلش انجام میشه. پس یه جمع بندی کنم، شما تمام شیپاتون رو اگه داخل یک لایه شیپ بذارید میتونه از ویگل ترانسفورم استفاده کنید. 2 تا نکته داره. اول اینکه شیپ رو با پن نمیتونید بهش اضافه کنید، میرزه به هم دیگه، حتما باید از شیپ های آماده استفاده کنید. نکته دومش هم اینه که اگر اومدید حالا گروپ هایی داشتید یا فایل ایلستریتور رو تبدیل به شیپ افتر افکت کردید ریخت به هم دیگه، اول گروپ ها رو یکی کنید، مرج پس رو بهش اضافه کنید. اگه درست نشد در قدم آخر باید بیاد اون گروهش رو بذارید زیر ویگل ترانسفورم و به صورت دستی به اون ویگل اضافه کنید. خب چیز دیگه که وجود داره ترکیبش با ریپیتره. ما در ریپیتر به راحتی میتونیم از ویگل ترانسفورم استفاده کنیم. مثلا من اینجا یه شیپ دارم، میام ریپیتر رو بهش اضافه میکنم و مثلا چند تا کپی ازش میگیرم به این تعداد، ریپیتر رو کنترل دی کپی میکنم و از جهت وای ایکسش رو صفر میکنم، از جهت وای میام اینجا مثلا 3 تا کپی بهش میدم. خوبیش اینه که الان به این آبجکت ها میتونید ویگل اضافه کنید. ویگل ترانسفورم رو که اضافه کنید بذارید زیر 2 تا ریپیتر و بیاید مثلا ترانسفورمش رو تغییر بدید. به همین راحتی میتونید یه ویگل دست جمعی روی ریپیتر هاتون هم
اعمال کنین. اینم خیلی به درد میخوره، یعنی خیلی توی تایمتون وقت صرف میشه دیگه، نمیخواد تک تک بیاد اینها رو ویگل بدید. از ریپیتر میتونه استفاده کنید. مثلا کجا به درد میخوره؟ مثلا شما میخواد یه آسمون پرستاره بسازید. من اومدم داخل یک لایه شیپ چند تا شیپ حالا با سایز کوچیک رسم کردم، میاد اینجا ریپیتر رو بهش اضافه میکنید، حالا روتیشن رو حرکت میدید، تعداد کپی ها رو زیادتر میکنید و اون چیزی که میخواید رو میچینید، مثلا این شکلی میشه. اوکی. بعد میاد اینجا ویگل ترانسفورم رو اضافه میکنید و میذاریدش زیر ریپیتر و اینجا کافیه که فقط بیاد اسکیل رو زیاد کنید که به صورت چشمک زن این ستاره ها در بیاد. و همین راحتی میتونید از ویگل ترانسفورم و ترکیبش با ریپیتر هم استفاده کنید. خب امیدوارم که این جلسه براتون مفید باشه. حتما لایک و کامنت کنید. تا جلسه آینده و شیپ مودیفایر آخری که میخوایم بررسی کنیم، یا علی و خدا نگهدار.